پسرم ببخشید معذرت میخوام، میشه کمکی به من بکنی؟ نه مادر عزیزم ببخشید شرمندتم ازت. میتونی اینو برام نصب کنی اینجا؟ ببندم به چیز کجا بزنم؟ اینو برام من نصب میکنی؟ هر چی تلاش کردم نتونستم. بیا مادر این سنجاقا اگه میتونی با اینا بزن. اجرت با امام حسین. شبا هیئت میری؟ من آره هیئت داریم. همه میرم، مگه کسی هست نره؟ کاش من پای رفتن داشتم میتونستم برم. خیلی دلم میخواست توی این مراسم باشم. حاج خانم همینم قبول میکنم. قبول کردنی باشه همینو بکرد. میخواستم یه روزه تو خونم بگیرم نشد. گفتم اگه شما لطف کنی برای من یه روزه‌ای بخونی، یه چایی امام حسینی برات بریزم. بشی مادر بشی اونجا، تو مهمون امام حسینی. خدا بود که هر دو نفری که جمع شن برای پسر ما روزه بگیرن، نفر سوم من مادرش فاطمه روزه با روزه فرقی نمیکنه. حاج خانم هر روزه کیو دوست داری بیشتر بخونی؟ حضرت رقیه. من بلد نیستم که تو گوشیت هم نداری؟ تو گوشیم چرا؟ روزه خون بخوای دارم بگم بیا واسه بخونم. قسمت باشه میاد واسه بخونه. چشم. یه روزه واسه بذارم حاج خانم. چرا من همین بس یا علی ندارم. بابا جونم از آن لحظه که دیدم در دهانت نیست دندانی، بدم می آید از این چند دندانی که من دارم. یه روزه علی اصغر برام بخون یه ذره. یه روزه علی اصغرم میخونم میشه. عزیزم رفته با بابا بشه سیراب و برگرد، دلم رفته به دنبالش که وابستم بهش خیلی، خدایا زود برگرده. دست خودم که نیست اگر گریه میکنم، نام تو را که میشنود ای تو امام حسین مادر خیلی خوب بود. خدا خیلی برای دختر من برید. ای آب بقا اشک روانت عباس، ای نور خدا در دل و جانت عباس. عزیزم بشه نه بفرمید برای تو چای بریزم. ای کس و کارت ملو تلو الهی بدم المظلوم، الهی بدم العطشان، سینه بزنید بچه برای امام حسین. بدم زینب کنار بدن اوریان، یا رب الحسین به همون تنی که شد غرقه به خون. علی اصغر حاجت ما و این مادر رو برآورده به خیر ببر. خدایا این روزه بیریا گوشه خیابون لحظه من که ما روزه رو ببریم. الهی که همیشه مجلس امام دعای خیر شما. حاج خانم هر روز داری؟ ایشالله با امید هر خدا. روز این ساعت؟ بله خدا ما ایشالله. رفتیم تا دم در خونه دلم نیومد. پسرم که مامان برگردیم مدرسه سخت دیگه. قربونتون دست شما لطف در کرد. نکنه. خواهش کردم که بیاد برامون بخونه. قربونت برم زنده ایشون باش. هم همین دست شما در الهی ایشون محبت کردن اومدن برای من خوندن. شما دعا کنید چقدر عاقبت بخیر باشید در خونه. خدا عاقبت بخیرت کنه. چقدر قشنگ خوندی. خیلی باصف هم روزمو بزرگتر کردی هم دلمو شاد کردی. مهمون گل برام آوردی.
ای دختر قشنگ قربونت قبول حق باشه بگیر عزیزم محتاج دعای میگم حالا این دوستان برادرم اینا روزه خونه میگم بیاد حالا یه فرصت روزه بخونه من میخوام برم سر کار اجازه میدی ما بریم فدات بشم این هدیه امام حسین به شما دست شما درد نکنه. خدا خیر پرچم زدید حالا در خونتون آره بابا ما اون دور تا دور خونه من مادرم زده پرچم خدا اجرش بده ایشالله روزیه اون بوده ایشالله که سلامت بشه لحظه من که اون روزه رو بپرد سر من گفت چشم عزیز هر چی از خدا میخوای